دوستا و قومای گل سلام. یک عزیز کست یک از فارمر استودنت میں ایک سوال پرسان کرده بود درباره ویزه ویزه مالدیوز کست دیگه ما دوران سفر فرست تایم ملاونش دیگه امروز اولنا صبح است که مطلب ما کم تایم داشتم پیش از اینکه بریکفاست دیگه گفتم که ریزه ویدیو جور کم که مختصر است. من از یک چند پوینتس است که در نظر از ما برای دوستایی که میخواه سفر کنه و اونا کسته همو ترابل ویزه را کسته نمیخواه تروش بوره از او پروسس مطلب تیرش نه. در نظر از ما اینی کسته ویدیو میتونه انفارمیتیو باشه شما تو یوتیوب والا کسته دیگه ویدیو هم پیدا میتونین دزی تعلق مطلب ما درباره اکسپیرینس از خود کسته انجام مالدیوز کسته صرف از یک ریترن تیکت میخواه خب مطلب تقریبا تمامی پاسپورت هر کس تو ویزا میده. بس دیگه حتی که اگر تو پاسپورت نداره تریول داکومنت داره اونا که ریفیوجی میشه ریفیوجی تریول داکومنت داره اونا هم کسته منیزی میکنه نه چیزا کنه اونا هم کسته میده. برای زو کسته اونا صرف دو کندیشن داره. یکی است که مطلب تو ایر ریترن تیکت داشته باشی مطلب تو ریترن تیکت مطلب تو اینجی از لوکیشن خود تو تا مالدیوز رو اونجی تیکت از اونجا باز از اونجا واپسیش هم کسته داشته باشه اونو ریترن تیکت کسته هم برای دوستایی که کم برش کلیر نباشه. و دویم کسته تو هتل ریزرویشن داشته باشه تو یک ادرس داشته باشه و مگه ما که ما دنزی هتل استین مطلب ما خو برای یک نایت کده دیچر که باز ما خبر نبودم که مطلب لوکیشن چطوره از بلی اونلاین زیاد فهمیده نمیشه کمرایش چطوره سرویس چطوره یعنی چه دام کسته. باز اینی دو گپ کسته سیو نکبی است که وقتی توی دو چیز رو داشتی اونا کو وبسایت داره تو که مطلب بلی تریول چیزا که بوری بلی آنلاین امیگریشن بوری مالدیوز که بوری بس تو خودشی لینک شد تو رایی نکسته آی ما کسته یا همطرح لفظ است برای چیزش مطلب آنلاین تو ملاو شکر تو سرچ کنه و دوستایی که پیدا نتنست مر میسیج کنه و آورش کسته لینک شرایی من بس منیزو که تو رافتی تو کسته صرف از تو این میچیزا میخوایم تا پاسپورت نمبر تو میخواه مطلب تو چرکی تو टिकट کده کنفرم टिकट کده بازمو چیزی تو میخوایم فلایت نمبر تو میخوایم بازمو ادرسی هم جو هتل تو میخوایم تا تو هتل تو کجا میشه ادرس کسته تو میدی. بس علاوه از اینا کسته بس یک سیلفی است تو میخوایم بودم پاسپورت نمبر تو یا مطلب اگر تو ریفیوجی است تریول داکومنت تو بوکنگ نمبر تو فلایت بوکنگ نمبر تو بس هتل تو بس علاوه از یک سیلفی است تو میگره بس امیر مطلب تو کای مای و کای مور این مطلب یک ټوټل دو پیجز د 4-5 دنه کوېسچنز کسته در اورم کسته تو فیلم منی دیتا بخی میشه 2 منیت کسته تو میکنه. بس ما درباره اکسپریانس خود مالدیوز کسته میخوام بگم ما بسیار مطلب بسیار خوب اکسپریانس داشتم از خاطر دیگه خوب اکسپریانس داشتم چرکی ریزه جزیره و تو از یک طرف جزیره دیگر طرف جزیره یقین کن مطلب درازیش شاید کم زیاد تایم بلگه تو که دبر شي از یک سایت شي د دیگر سایت کسته مو د 10 منیت کسته واک رفته. بس خوبی اینی که مطلب هتل که ما میشیستی لبی بیچ بودی دیگه هتل هم تقریبا متر چیزام شه 5 منیت تو د لب بیچ یا هتل کو بس سرگلی تو بس بازار است 5 منیت و طرف است 5 منیت هم شاید کم شما 5 منیت رو کسته زیاد نگم 2-3 منیت د بیچ 2-3 منیت تو جسته بس بیچ هم خوب سعی مینتین کردن از لحاظ صفایی ما خوش نماد برای پیدل راگشتو بسیار چیزا کردن انتظام کردن لوکل مردمش بسیار کرتی سیستم مطلب بسیار تر چیزا نمونه تنگ نمونه پرسان جوان نمونه تو تنگ نمونه این مطلب مشاوم که تو برو بدرشت دلیر واقع کردن میتونی هر جای رفته میتونی هر چیزا میتونی. بس ازولی هست که بس مطلب یک پاکستانی خوراک کمه و یک هتل که بودم که کافی مرج مساله زده که مطلب ما ریکمند نمونم بس ایشین فودا خوبه مطلب انگلیسی فودا که است اگر شما باید خوبه فرنچ فود که است خوبتره مطلب چرکی کم از کم شما ناجور نمون بس دیگه ملک مسلمانه بس تمام چیز شما مجھے مسئله حلال حرام هم که است منیش ندارین اینی مطلب اکسپیرینسی درباره ویزه مالدیو که است بود. بس ما نمیخوایم مطلب دلدراز کن دیگه چیزا بیلم صرف یعنی پس میخوایم بگم که خو از لحاظ کاست هم که است ما شمور بگم کاست اگر شما از پاکستان ماین در نظر ما ایر فیر شما بسیار ارزان میشه چرا که پاکستان نزدیک است صرف شما از کویتا دایرکت شما فلایت ما دبی از دبی دایرکت فلایت ما نینجی بس تایم شما مختصر هم خاطر شما ارزان فلایت میتن خب تلینگ البته
منتظر هتل که مو میشه تقریبا کسته تو $65 نایت کسته تو هتل چارج نه بس زیادی خوراک تم تو شاید $15 دی کسته خرچه تو شنه بس نور مطلب تو کانت میتونه تا اگر منی بجت است در نظر ما کو $85 دی شما دارین شما میتونین مثلا علاوه ایر فیر تیکت تو دیگه تب روزانه خرچه تو هر مطلب بود کپل بود دیگه اون مقصد کسته خرچه هم شد دیگه هم زو خاطر اگر فرم سال شما اینجی ستی منین برای چکر ماین برای تفریح ماین یک ویک پس به نظر من یک ویک پس است یک ویک مطلب اگر هفته روز $100 پین شما $7 اونم شد زون ایر فیر تیکت شما شد در نظر از کویتا اگر شما باین برای کنیم $2 بس شما لیکن اگر شما دیگه ملک ماین بس خود خبره که دور دراز مثلا موزامبیک ما دی بس دور دراز تریول بس خاطر کست فلایت است مطلب میتونه تا کنیم $1,000 بور مطلب تو اردانم گیر میتونه تا کنیم $1,000 بور ایر ریترن تیکت مطلب تا اون شرکت از اونو لوکال خرچه تو مطلب تو چقدر دیر میشنه دیگه در نظر از ما اینی مطلب ما پونی بیست اکسپریانس خود یک ریزه مختصر معلوماتی ویدیو قدر شما کسته شیر کنم دیگه ویدیو ما کم دوباره سریلانکا بس کم شما تشکر دوست